اینجا هرات است، شهری که در طول تاریخ فراز و نشیب‌های فراوانی را پشت سر گذاشته است. نگین خراسان و پایتخت فرهنگ و تمدن منطقه. سرزمینی که امروز فرزندانش به گوشه گوشه دنیا مهاجر شده‌اند، روزگاری مأمن امن برای مردمی بود که در جستجوی پناهگاهی برای زندگی در فضای آرامتر بودند. در این ویدیو کوتاه می‌خواهیم به روایت مهاجرت یهودیان مشهد به هرات بپردازیم. در واقع یهودیان هرات بزرگترین جامعه یهودیان افغانستان در طول تاریخ این کشور بودند که عمدتاً از شهر مشهد ایران به افغانستان مهاجر و در مرکز شهر هرات سکنا گزیدند. شهر مشهد تا قرن 17 میلادی دارای جمعیت یهودی بسیار کمی بود. این شهر از آنجایی که مدفن علی ابن موسی رضا هشتمین امام شیعیان جهان است، یهودیان اجازه نداشتند در این شهر ساکن شوند. هنگامی که نادرشاه افشار روی کار آمد، با دید ملایمی که به سایر ادیان و همچنان دید مثبتی که به یهودیان داشت، دهها خانواده از یهودیان به دستور او به مشهد، پایتخت او مهاجرت کردند. یهودیان که تا زمان مرگ نادرشاه افشار در وضعیت اقتصادی و رفاهی مناسب زندگی می‌کردند، اما پس از مرگ نادرشاه زندگیشان متحول شد. با درگذشت نادرشاه به جز 2400 نفر تقریباً همه یهودیان مشهد ایران را ترک و به شهر هرات افغانستان پناه بردند. مانند بسیاری از جوامع یهودی در کشورهای مسلمان، یهودیان هرات هم در خیابانها و مناطق جداگانه متعلق به خود در مناطق جنوب غربی شهر و عمدتاً در محله‌ای به اسم مومندها در شهر قدیم هرات ساکن شدند. محله یهودیان گاهی اوقات با عنوان محله یهود یا محله موسایی ها نامیده می شد. هرچند در سالهای نخست یهودیان در هرات و ساکنان محله یهود نشین هرات در معرض انواع محدودیت‌های اجتماعی قرار داشتند، اما دیری نپایید که مسلمانان و جامعه یهودی هرات وارد همزیستی دوستانه شدند. یهودی ها به زودی با فرهنگ جامعه هرات ادغام شدند. زنان آنان چادرهای مروج زنان هرات را می پوشیدند و مردان یهودی لباسهای مرسوم در ایران یا لباسهای رایج در یهودیت را کنار گذاشته و مانند مردان هراتی لباس بر تن می کردند. مردم هرات به زودی با آنان انس گرفتند. یهودیان را به مراسم‌های عروسی و مهمانی‌های خود دعوت می‌کردند و یا هم به مراسم‌های عروسی یهودیان شرکت می‌کردند. איך יצאנו מאפגניסטן? بچه بودم چی میمونی؟ یادمه مکتب، یادمه کنیسا را، یادمه
سه چهار فامیلی یادمه، بگم چند تا حیاتای کلون بس اسرائیل بودن. این یهودیا نداشتن یک محله یهودی، یهودا همپای مسلمی ها یک جا. این حیات مسلمی بود، این حیات یهودی بود. ما رو بیرون نکردن، ما از طرف خودمون خواستیم اومدیم. خیلی آدم ها، پدرم پاسپورت داشت. بیشتری اسرائیلایی از افغانستان که اومدن به اسرائیل، اومدن به چی میگن، بی پاسپورت، به دزدی اومدن. اونجا کار بود، کاسبی بود، همه چی بود. فهمیدین؟ اونجا دیگه چی بهتون میگم که همه چیش خوب بود. بر علاوه از که یهودی ها از افغانستان مهاجر شدن، خب مسلمان ها هم بیشتر حرکت کردن به سمت ایران و دیگر کشورها. یهودی ها معمولا تا به زمان طالبا هم یعنی بعد از اونها هم یک نفر به نام زولان میگفتن و در کابل زندگی میکرد. و هرات کسی دیگه از حدوداً 70 بیش قبل از 71 به 65 64 دیگه اصلا یهودی به هرات نبوده. و همین لازم یهودی نیست. فعلا یهودی هیچ زندگی نمیکنه اینجی نبود. سرای نبود، دیکوندش هم همی سرا زرد اونجا پست وسوانی نمیخیدم و خارج رای میکردم. همی دام همی کوچیمون بیسا یک قصری بود، یک پیمرد موسیقی بود. ما بچه بودم 5 6 ساله بودم. عبادت اینا رو میدونیم که اینجا عبادت میامدن کلیسا. عید دیش هم شو عیدی ما یادم رفته که کدو عید اسم چی بود. میامدن زن و مرد اینجی صبح 100 نفر 200 نفر 300 نفر میامدن اینجا عبادت میکنن. اونجی به همین کلیسا. این خونم یک زمانی به می اطراف دیگه همسایه شما یهودی بودن. مسلمان ها کم بودن دیگه، یهودی ها بودن دیگه. باز آخر بری ها دیگه که ما 10 سال شده بودم یهودی ها برفتن. با آغاز مهاجرت یهودیان از سر تا سر جهان، یهودیان افغانستان نیز این کشور را آرام آرام ترک کردند. اما عده‌ای از یهودیان آنچنان به هرات انس گرفته بودند که تصمیم ترک این شهر را نداشتند. ولی با آغاز جنگ ها در افغانستان، یهودیان باقی مانده هم هرات را ترک کردند. هر کس آرزو داره که با خانه خود پس برسه. هر کس، مرد و زن، همگی ما خب وطن است دیگه. وطن امو هوایش، میوهایش، خوراکایش، میمانوازی افغانستان، انسانیتشان و محبتی که به مردم داشتن به دنیا نیست. ولی اگر که امکانات داشته باشه من فردا میرم تیکت میرم فردا. شورنخوت از شریخ از بسیار عالی بود، به اندازه بسیار خوشمزه بود. تمام از ها نچرال بود، طبیعی بود، هیچ کمیکل نداشتیم. نه پامادارش، نه بادرنگش، نه هیچ میوهش یا مرغایش، هیچ از این کمیکل نبود. اینجا در امریکا 90% کمیکل است. از یهودیان در هرات 4 کنیسه، حمام، خانه‌های مسکونی و یک قبرستان به یادگار مانده است. شهر هرات زمانی شامل 4 کنیسه بود که به نام‌های یوحا، شمائل، گرجیا و گلگیا شناخته می‌شد. معماری این کنیسه ها ترکیبی از معماری سنتی یهودی و معماری اسلامی بود.
اما به هر حال این کنیسه ها چشمانداز یهودیان افغانستان را تا اکنون هم ارائه می دهد. گورستان یهودیان هرات در حاشیه شهر در ضلع جنوبی زیارتگاه سلطان میر عبدالواحد شهید و در نزدیکی یک قبرستان مسلمانان بنا شده است. این کس نمیفهمه که چند جنازه بدی دفل نیه مثلا اینه 2000 دونه 3000 دونه یا 5000 دونه یا 100 این الله بی‌تر میفهمه. موجودیت قبرستانی به این بزرگی چشماندازی از پیوندهای انسانی مسلمانان با یهودیت در افغانستان در سالهای قبل را ارائه می دهد. یهودیان در سال 1950 به طور رسمی اجازه ترک افغانستان را یافتند. با رفتن یهودیان از افغانستان آرام آرام این کشور از موجودیت این طیف خالی شد. تنها بازمانده یهودیان افغانستان که با لهجه هراتی صحبت میکرد سالها در کابل از کنیسه یهودیان محافظت کرد. با شکست جمهوریت و خارج شدن زابلون سیمینتوف از افغانستان آخرین باقی مانده یهودیان افغانستان را ترک کرد. بسیاری از یهودیان افغانستان در اسرائیل و در ایالات متحده آمریکا زندگی می کنند. با گذشت سالها از ترک افغانستان اما هنوز آنها یاد و خاطره هرات، زندگی در این شهر، سنت‌ها، عرف و خاطرات زندگی در این شهر را هنوز به یاد دارند.